سلام. خب ما اگر بخوایم تعداد آجر یک دیوار خودمون رو محاسبه بکنیم، یا اینکه مثلا ببینیم که در دیوار خودمون چه تعداد بلوک استفاده شده، باید چه کاری انجام بدیم. قبل از اون ما باید اول بریم اون آجری که میخوایم تهیه بکنیم از شرکت سازنده ابعاد و اندازه دقیقش رو به دست بیاریم. خب از باب نمونه این آجری که حالا توی این سایت نوشته ابعاد 21.5 در 5 سانتی متر هستش که خب در طول و اون ارتفاع دیوار در طول و ارتفاع اون آجر ما این اندازه ها رو داریم. خب اون ضخامتش هم 10 سانتی متر است. ما الان چیزی که میخوایم حساب بکنیم بر اساس یک دیوار 10 سانتی متری میخوایم محاسبه تعداد آجر رو داشته باشیم. اینجا فقط یه نکته دقت بکنید، میگه که ما یک اندازه بندکشی هم تو دیوار داریم. خب ما آجر رو هم پشت سر هم که رو هم قرار نمیدیم، خوش نمیخوایم کار بکنیم، میخوایم با یک ملات 1 سانتی متری چه در طول و چه در ارتفاع میخوایم اینا رو داشته باشیم. پس اون طول عرض ارتفاع رو، حالا همون بحث طول و ارتفاع رو 21.5 رو به علاوه 1 که میشه 22.5 رو تقسیم بر 100 میکنه و همچنین 100 رو دوباره تقسیم بر 5 به علاوه 1 میکنه که این 1 سانتی متر همون بندکشی هستش. اعدادی که به دست میاد ضرب در همدیگه میشن و اون تعداد آجر ما به دست میاد که حالا توی این ابعاد اندازه‌ای که ما الان توی این سایت داریم به من در یک متر مربع دیوار 10 سانتی متری به ضخامت 10 سانتی متر حدود 74 تا آجر میده. خب من وقتی به این عدد 74 رسیدم باید تو فرمول خودم قرار بدم. حالا بیام روی رویت ببینم چطور میتونم از این 74 برای این مدل آجر استفاده کنم. خب برای نمونه من اول یک دیوار 10 سانتی متری 1 متر در 1 متر میکشم. بذارید من بیام اینجا. خب یه دیوار 1 متر ارتفاعش هم بکنم 1 متر. خب الان من یک دیوار 1 متر در 1 متر دارم. حالا میخوایم بخاطر اینکه یه مقداری تغییر به ذهنم بشه یک متریال هم براش قرار میدیم که بدونیم میخوایم آجر رو براش محاسبه بکنیم. فرض کنید مثلا این آجر رو من براش میذارم. خب برای اینکه من حالا محاسبه رو داشته باشم میام از قسمت ویو، از قسمت اسکیجول کوانتیتی رو انتخاب میکنم، میرم در قسمت وال و دیوار رو انتخاب میکنم. حالا چیزی که میخوام از جمله خب فامیلی تایپ اند نیمش هست که خب من میدونم با دیوار 10 سانتی متری مواجه هستم. بحث طول و حالا همین ضخامتش رو داشته باشم، طولش هم داشته باشم و خب از همه مهمتر بحث اریا هست. من با اریا بیشتر کار دارم، اریا رو تو کار خودم داشته باشم. خب من الان اینجا این فرمول در ابتدای کار، این جدول در ابتدای کار خودم دارم که میخوام یک فرمول نویسی برای این داشته باشم. میگم از قسمت فیلد، از قسمت فانکشن یک فرمولی رو میخوام بر اساس اریا برای من محاسبه کنه. من میگم تعداد آجر. خب ما اریا رو ضرب داره اون تعداد آجری که اینجا خود شرکت به ما داده، یعنی در 1 متر مربع خودش میگه در 1 متر مربع یک دیوار 10 سانتی متری میشه 74 تا. پس من اینجا عدد 74 رو وارد میکنم و اوکی میکنم. خب میبینید من اینجا با عدد 74 مواجه شدم. حالا اگر من بیام اینجا دکمه WT رو بزنم، بیام دیوار ارتفاعش رو به 2 متر افزایش بدم، خب من باید با تعداد آجر 2 برابر مواجه بشم. میبینید که شد 148 تا. و اگر دیوار رو خب الان طولش هم افزایش بدم، مثلا فرض کنید میارم روی 2 متر، دقیق 2 متر شد 296. حتی این یونیتش هم باید اصلاح بشه، این متر مربع دیگه نیست بلکه تعداد هستش. خب من اصلا اینو نان میکنم که دیگه من با تعداد آجر من هستش. خب الان ببینیم این 296 تا آیا اگر من مثلا در تو کار بذارم یا پنجره بذارم کم میشه یا نه؟ خب قاعدتا باید، چون یک نرم افزار BIM هستیم، این کار اتفاق بیفته. من اگه پنجره رو کار بذارم خب میبینید 278 تا شد. اگر در رو به کار ببرم، حالا بذارید من دیواری کم باید بزرگتر کنم، دیوار رو میام ارتفاعش میبرم بالاتر و خب مثلا اینم الان 981 آجر ما تو کار داریم. در لحظه همین رو تغییر میکنه
و میام الان اگر از در تو کار خودم استفاده کنم میبینید که هم بحث اریا داره در لحظه آپدیت میشه و هم تعداد آجر با توجه به فرمولی که ما تو کار خودمون اینجا قرار دادیم میتونیم به تعداد آجر دقیق برسیم. فقط نکته، اگر دیوار شد 20 سانتی متری چیه؟ من الان مثلا میام این دیوار رو 20 سانتی متری میکنم، نیاز رو 200 میلی متری. خب اینجا تأثیری نمیذاره به خاطر اینکه فرمول ما الان باید بر اساس دیوار 20 سانتی متری در نظر گرفته بشه که اگه دقت بکنید اینجا هم نوشته میگه برای دیوار 20 سانتی متری عدد میشه 148 تا. یا من میام تو فرمول خودم این فرمول ادیتشو بزنم، یا من میام این تعداد آجر برای فرمول خودم اینو ضرب در 2 میکنم، یعنی این عددی که اینجا دارم 148 رو وارد میکنم، یا چون الان با دیوار 20 سانتی متری طرف هستم میام این طرفینش رو پرانتز میذارم ضرب در 2 میکنم، چون من با اصطلاحاً دو تا دیوار 10 سانتی متری مواجه هستم که عدد خود به خود 2 برابر میشه و خب خودش اصلاح میکنه. اگر با فرض کنید دیوار 25 سانتی متری مواجه شدم، ببینید مثلا دیوار 25 سانتی متری، اینجا من تو فرمولم اون ضریب رو ضرب در 2.5 میکنم. میام اینجا ادیت می‌نویسم ضرب در 2.5. خب الان 1673 باید عدد بالاتری من نشون بده، شد 2091. من به همین شکل میتونم با به دست آوردن اون تعداد آجر از سایت مبدا یا اون شرکتی که میخواد اون تعداد آجر به من بده محاسبات خودم رو با توجه به دیوارهایی که توی کار خودم استفاده میکنم رو محاسبه کنم و خروجی بگیرم.